وقتی سعید رو دستگیر کردن همچنان داشت با یه نفر صحبت میکرد، اما اون دوروبر هیچ کس نبود. پلیسا تعجب میکنن، ازش میپرسن با کی حرف میزنی؟ کسی اینجا نیست. سعیدم بهشون میگه با داداشم، اون همیشه با من حرف میزنه. در واقع سعید عاشق برادرش بود، اما نه یه عشق معمولی. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستی تا آخر این ویدیو کنارم باش. قبل از شروع این ویدیو رو هایپ کن و در حین تماشای این پرونده نظرتو برام کامنت کن. سعید توی یه خانواده روستایی و فقیر به دنیا اومده بود، توی روستای بهار همدان. پدرش کشاورز عصبی و کم حوصله بود و مادرش هم یه زن ساده و صبور. از همون بچگی سایه فقر و محرومیت روی زندگیش سنگینی میکرد. مدرسه‌شو تا کلاس 5 بیشتر ادامه نداد. زودتر از اینکه بفهمه دنیا چقدر میتونه بیرحم باشه، پاش به زمینه کشاورزی باز شد. توی زندگی سعید یه نفر بود که همه چیز و همه کسش محسوب میشد. برادرش حمید. این پسر هر چیزی که میگفت سعید اطاعت میکرد. هر جا میرفت سعید دنبالش میدوید و هر وقت پدرشون بهشون پرخاش میکرد حمید پشت سعید در میومد. اطرافیان میگن این دوتا برادر مثل یه روح بودن که توی دوتا جسم متفاوت زندگی میکردن. اما وقتی عشق با وابستگی و بی‌هویتی ترکیب میشه خیلی میتونه خطرناک باشه. اگه حمید میخواست خودشو بندازه تو چاه، سعیدم فوراً پشت سرش میدوید و خودشو بدون لحظه‌ای فکر پرت میکرد تو چاه. تا اینکه توی سال 92 حمید توی روستاشون عاشق دختر همسایه میشه و بعد پای یه رقیب عشقی میاد وسط و حمید به عشقش نمیرسه. بعدش هم تصمیم میگیره رقیبشو حذف کنه و اونو به قتل برسونه. سعید اون روز کنار برادرش ایستاده بود و اونو همراهی میکرد. اونم از سر وفاداری بیمارگونش و اصلاً به مجرم شدن برادرش فکر نمیکرد و خودشم توی این قتل مشارکت داشت. سال 93 هر دوشون دستگیر میشن. حمید محکوم میشه به قصاص و سعید محکوم میشه به حبس. 2 سال بعد از دستگیریشون حکم حمید اجرا میشه. اونم توی حیاط زندان همدان. همون لحظه که طناب دارو داشتن مینداختن دور گردن حمید، سعید پشت میله های زندان فریاد میزد، اما کاری از دستش بر نمی اومد و خودش میگه من همونجا شکستم. میگه اون روز منم مردم، اما فرقش این بود که منو دفن نکردن. این حبس برای سعید پایان زندگیش نبود، اما خودش دوست داشت یه جوری وانمود کنه که بعد از مرگ برادرش حمید دیگه این زندگی رو نمیخواد و هیچ انگیزه‌ای برای ادامه دادن زندگیش نداره. و خب دقیقاً بعد از اعدام حمید جنون سعید توی زندگیش بیشتر شد. اون توان پذیرش مرگ برادرش رو نداشت. روزا تنها توی سلولش میشست، به طناب دار فکر میکرد و حتی 2 بار توی زندان اقدام به خودکشی داشت. اونم به روش‌های مختلف. رگش رو زده بود، دارو استفاده کرده بود و حتی خودش رو حلق‌آویز کرده بود، اما هر بار نجاتش دادن. سعید میگه هر بار که نجاتم میدادن و زنده میموندم احساس میکردم بیشتر از قبل میمیرم و تنها دلخوشیش توی اون روزا همسلولی 55 سالش به نام علی بود. علی 55 ساله یه مرد خوش‌زبون، کاریزماتیک و فوق‌العاده خطرناک بود. در واقع کاری نبود که این مرد توی زندگیش انجام نداده باشه و هر خلافی ازش برمی اومد. علی ذهن سعید رو با شعارهای عجیب پر می کرد. مثلا بهش می گفت پول تنها چیزیه که به آدما وفادار میمونه. باید قوی باشیم، نه مظلوم. ذهن آسیب دیده سعیدم آماده پذیرش هر حرف قشنگی بود. مثلا می گفت مرد باید یه جوری زندگی کنه که همیشه توی جیبش پول زیاد داشته باشه. بعد از چند سال علی آزاد شد و سعید تنها موند، ولی بالاخره سعیدم با فاصله 1 سال آزاد شد و اولین کسی که رفت دنبال سعید جلوی در زندان علی همبندیش بود. لباس تمیز، ماشین مدل بالا با یه لبخند فریبنده. به سعید گفت میخوای
میخوای زندگی واقعی رو نشونت بدم؟ بپر بالا پسر. علی از قبل روی ذهن سعید کار کرده بود، اعتمادش رو جلب کرده بود و الان سعید با دیدن ماشین مدل بالا و سر و وضع علی جا خورده بود. دلش میخواست اونم مثل علی زندگی کنه. توی ماشین به علی میگه داداش همه اینا رو توی 1 سال جمع کردی. علی هم بهش میگه اینا که چیزی نیست. یه نقشه توپ دارم که اگر عملی بشه با هم میتونیم 10 برابر اینو در بیاریم. نقشه علی در واقع این بود که در پوشش مسافر سوار ماشینای مختلف بشن، با سلاح راننده ها رو بترسونن و بعد ماشینشون رو بدزدن. بعدم با همون ماشین سرقتی برن محله های خوب تهران و از خونه ثروتمندا دزدی کنن. اولین سرقت و قتلشون حوالی سراح آدران بود. دوتایی سوار یه پراید میشن، علی میشینه عقب و بعد از اینکه پیچیدن توی یک جاده فرعی، علی اسلحه رو در میاره و از پشت سر به راننده شلیک میکنه. راننده بی سر و صدا میفته روی فرمون و خونش همه جا پخش میشه. ماشینو میدزدن تا برن به مرحله دوم نقششون برسن، اما متوجه میشن که پلیس داره تعقیبشون میکنه. برای همین اون ماشینو یه جای خلوت رها میکنن و نقششون با شکست مواجه میشه. متاسفانه سعید اعتیاد داشت، شیشه و قرص روانگردان مصرف میکرد و میگه اون روز حسابی مصرف کرده بود. حالم اصلا خوب نبود، اما خوب یادمه که علی با بیرحمی تمام خیلی راحت اون راننده رو به قتل رسوند. انگار این کار براش خیلی راحت بود، یه کار روزمره بود. سعید میگه بعدش رفتیم شمال تهران. خونه های اونجا خیلی شیک و لاکچری بود. میدونستیم که با سرقت از خونه های اونجا کلی پول و طلا و دلار به دست میاریم. اون میگه یکی از خونه های اون منطقه رو زیر نظر گرفتیم تا یکی از ساکنینش وارد خونه بشه تا ما بتونیم پشت سرش وارد بشیم و بعد با اسلحه اونو تهدید کنیم و هر چی که دارن بدزدیم. اما ساعتها اونجا منتظر نشستیم، نه سوژه‌ای پیدا کردیم نه کسی به اون خونه رفت آمد میکرد. برای همین بیخیال شدیم و اون روز سرمون بی کلا موند. چند روز بعد توی ملارد دوباره دوتایی سوار یه ماشین دیگه میشن، ولی این بار سعید عقب میشینه و اسلحه رو سعید میگیره دستش و حتی ماشه رو اون روز سعید میکشه و راننده بیچاره رو به قتل میرسونه. خودش میگه نمیدونم چرا این کار رو انجام دادم. مغزم انگار تعطیل شده بود. شایدم دلم میخواست مثل برادرم حمید شجاع باشم. دوتا قتل اول کاملا بی هدف و رندوم انجام شد و هیچ پولی هم گیرشون نیومد. اما بزرگترین دستاوردی که براشون داشت این بود که ترسشون از به قتل رسوندن آدما کلاً ریخته بود و میشه گفت قتل براشون عادی شده بود. بعد از قتل دوم چند روزی جرایم خودشونو متوقف کردن و از تهران برگشتن شهرستان تا خانواده هاشونو ببینن. پدر و مادر سعید بعد از اعدام برادرش حسابی مریض شده بودن و یه جورایی به نگهداری هم نیاز داشتن. اما متاسفانه بیخیال نشدن. چند روز بعد دوباره برگشتن تهران و رفتن سراغ سومین راننده. این بار راننده تیبا رو با چاقو به قتل رسوندن و بعد جسدش رو توی جوب آب انداختن. بعد از قتل این مرد برای سرقت از خونه ها اون روز نرفتن و میشه گفت یه جورایی بیخیال شدن. دوباره قتل هاشون رو متوقف کردن و اون ماشین رو پیش خودشون نگه داشتن تا یه برنامه و نقشه جدید بچینن. باید بهتون بگم که مصرف قرص روانگردان، اونم به صورت مداوم، بخشی از مغز انسانو که کار کنترل احساس یا ترس رو انجام میده خاموش میکنه و خب قاتلای سریالی همیشه به خاطر نفرتشون نسبت به مقتولین دست به قتل نمیزنن. بعضی وقتا به خاطر بی احساسی و بی حسی مطلقشون مرتکب این جرم ها میشن و خب سعید الان تبدیل شده به یه ماشین مرگ که بدون هیچ احساس و حس پشیمونی دست به قتل میزنه. خودش میگه وقتی این قرصا رو مصرف میکردم مثل جغد میشدم، تا صبح پلک نمیزدم و بیدار بودم و همچنین ادعا کرده که وقتی چند روز استراحت نمیکنه مغزش کلاً تعطیل میشه و توانایی تشخیص خوب و بد نداشته. بعد از چندین قتل بی
هدف سعید این بار نقشه کشیده بود که بره سراغ یه مرد پولدار که توی قربه کردستان زندگی میکرد، مردی که یه مزرعه بزرگ داشت و قبلا سعید به عنوان کارگر توی مزرعه اون کار میکرد. نقشه سعید در واقع این بود که اون مردو گروگان بگیره و از خانواده‌اش اخاذی کنه. برمیگرده به علی میگه این بار بازی بزرگتری تو راهه، باید این بار ببریم. این دوتا رفیق با همون تیبای سرقتی که هفته پیش دزدیده بودن راهی قربه میشن و وقتی میرسن بالا سر اون مرد مزرعه دار، اون مردو به همراه دوتا از کارگراش رو گروگان میگیرن. بعد با خانواده هاشون تماس میگیرن و از خانواده اونا تقاضای 2 میلیارد تومان پول میکنن در ازای آزادی این گروگان ها، ولی گروگاناشون مقاومت میکنن و کنترل اوضاع از دست سعید و علی در میره و سعید ناچار میشه به این 3 نفر شلیک کنه. دوتا کارگرای اون مزرعه بی جون روی زمین افتاده بودن، اما مرد مزرعه دار همچنان زنده بود با وجود اینکه به اونم شلیک شده بود. از این فرصت استفاده میکنه و خودشو نجات میده. با لباسای خونالود و وحشت زده خودشو به جاده اصلی میرسونه و تقاضای کمک میکنه و مامورا رو خبر میکنه. فردای اون روز پلیس به همراه تیم جنایی به صحنه جرم میرن. همچنان خون مقتولین روی زمین دست نخورده بود و پوکه اون فشنگ هم روی زمین بود. صاحب مزرعه توی بیمارستان بستری شده بود و توی صحبتاش به پلیس گفته بود اونا 2 نفر بودن، یکیشون خیلی جوون بود و یکیشون میان سال و اون مرد مسن‌تر پسر جوون و سعید صدا می کرد. چند روز بعد مامورای پلیس توی یه خونه متروکه سمت سراح آدران علی و سعید رو دستگیر کردن. توی بازجویی اول هر دوشون همه چیزو انکار کردن، اما تطابق اسلحه و پوکه ها همه چیزو روشن کرد. مامورا بهشون گفتن اثر انگشت هر دوتون روی اسلحه کشف شده و این اسلحه همون اسلحه‌ایه که باهاش به راننده های تهرانی شلیک شده. همچنین از این اسلحه برای شلیک به اون دوتا کارگر و اون مرد مزرعه دار استفاده کردید. بازم قصد دارید انکار کنید، الان میخواین چی بگین؟ سعید فقط لبخند میزنه و میگه اون موقع که برادرمو کشتید من سکوت کردم، الانم ترجیح میدم سکوت کنم. اما بعد از چند روز لب به اعتراف باز کرد و همه چیزو با جزئیات به پلیس گفت. نحوه قتل راننده ها، گروگانگیری، شلیک ها و حتی لحظه خنده همدستش بعد از هر قتل. سعید به پلیس میگه من فقط دلم میخواست یه بار دیگه صداش دوباره تو گوشم بپیچه. صدای برادرم. بعد از هر قتل احساس میکردم برادرم دوباره برگشته. توی دادگاه هم ازش میپرسن بابت قتلایی که مرتکب شدی احساس پشیمونی یا گناه نمی کنی؟ سعید بهشون میگه پشیمون نیستم، چیزی برای از دست دادن ندارم. اون لحظه مغزم از کار افتاده بود. الانم بعد از این همه قتلی که مرتکب شدم پشیمونی من چه فایده‌ای داره؟ قاضی توی دادگاه بهش گفت محکوم به قصاصی. سعیدم خیلی آروم و بی تفاوت خندید. میدونست طنابه دار این بار برای خودش آماده است. همون چیزی که برادرش هم تجربه کرده بود. توی ذهنش تصور میکرد بالاخره اون سمت چوبه دار برادرش رو دوباره میبینه. سعید توی این پرونده به همه نشون داد که عشق بدون مرز و آگاهی کورکورانه از روی ارق بیجا میتونه یه جنایت درست کنه. متاسفانه فقر و جهل و محرومیت آموزشی از همون اول این بچه رو آماده سقوط کرده بود و توی جامعه‌ای که حمایت روانی وجود نداره خود اون جامعه بستر زایش خشونته. اعتیادش نقش مهمی توی قتل‌هاش داشت چون با مصرف شیشه و روانگردان اون فاصله و مرز بین واقعیت و خیال براش برداشته میشد و هر قتل براش یک انتخاب فیزیکی بود، نه احساسی و نه اخلاقی. توی فلسفه داستایوفسکی گناه راهیه به سمت آگاهی، اما سعید هیچ وقت آگاه نشد، ولی اعترافاتش نشون میده که ضمیر ناخودآگاهش تلاش کرده تا اونو دوباره به مسیر درست یا حقیقت برگردونه. جالبه که سعید توی آخرین لحظه قبل از اجرای حکمش گفته بالاخره میرم پیش داداشم،
اون همیشه منتظرم بود. طناب بالا رفت، سکوت سنگینی توی حیاط زندان پیچید و شاید برای اولین بار سعید واقعا احساس کرد که آزاده. بریم سراغ علی، کسی که طراح نقشه قتل‌های سریالی بود، مردی که توی زندان بهش لقب کافر رو داده بودن. علی میگه من علاقه زیادی به خلبانی داشتم. آرزوم این بود که یه روز با هواپیما توی آسمون پرواز کنم. همزمان با ادامه تحصیلم توی مدرسه زبان انگلیسی هم یاد میگرفتم. اما به خاطر مشکلاتی که داشتیم توی دوران دبیرستان مجبور شدم ترک تحصیل کنم و نتونستم به آرزوم برسم. در مورد انگیزش از قتل‌های سریالی گفته فقط میخواستم از فقر و بدبختی نجات پیدا کنم و همیشه دوست داشتم به پول و ثروت بادآورده برسم. علی میگه وقتی با حمید و سعید هم بند شدم، پدرشون این دوتا برادر رو به من سپرد. گفت هواشون رو داشته باش. بعد از اینکه آزاد شدمم یکم پول و پله به دست آوردم، اما بعد از اینکه دوباره سعید رو دیدم تصمیم گرفتم یه نقشه بکشم که هم خودم رو از فقر نجات بدم، هم این پسر بیگناهو. اون میگه من و سعید هر دومون وضعیت مالی فوق‌العاده بدی داشتیم. سعید انقدر وضعیت مالیش خراب بود که حتی پول تعمیر ماشینشو هم نداشت. برای همین تصمیم گرفتم با هم ماشین بدزدیم و بعد با همون ماشین بریم توی شمال شهر تهران از خونه‌های مردم دزدی کنیم و بعد با اون طلا و پول و دلاری که به دست میاریم زندگیمون رو زیر و رو کنیم و بعد از ایران بریم. علی میگه پدرش راننده کامیون بوده و میگه یادم میاد سالها قبل همراه پدرم توی جاده بودیم که 2 سارق مسلح ما رو خفت کردن. میگه اون شب خیلی ترسیده بودم، فکر میکردم جونمون رو از دست میدیم و جالبه که از این خاطرش ایده گرفته برای پولدار شدن. همچنین در مورد پشیمونیش از قتلایی که مرتکب شده به پلیس گفته مگه میشه مرتکب قتل بشی و آرامش داشته باشی؟ ما آرامش نداشتیم هیچ کدوم از اون شبا، حتی خوابمون نمیرفت چون مدام کابوس میدیدیم. و نکته جالب اینجاست که به پلیس گفته خیلی دلم میخواست بعد از هر قتل گریه کنم اما نمیتونستم حتی یه قطره اشک بریزم. اون میگه من اصلا آخرین باری که گریه کردم و یادم نمیاد. سالهاست به خاطر هیچ حادثه‌ای گریه نمی کنم. حتی به روانپزشکم مراجعه کردم اما درمان نشدم. بعد از هر قتل هر چقدر به خودم فشار می آوردم که گریه کنم و آروم بشم فایده‌ای نداشت و گریم نمی اومد. همچنین میگه رمان زیاد می خوندم، مخصوصا رمانای جنایی، و اطلاعات عمومیم خیلی بالا بود. وقتی با کسی حرف می زدم فکر می کردن من پروفسورم در صورتی که دیپلمم نداشتم. معمولا کسایی که دچار این مشکل میشن افرادیان که توی زندگیشون ضربه های شدید عاطفی خوردن، مدت طولانی احساساتشون رو سرکوب کردن و همیشه توی استرس و ناامیدی بودن. جالبه که برعکس سعید، علی با دود مخالف بود و حتی یه نخ سیگارم نمیکشید و از جوونیش ورزش میکرد و توی رشته دفاع شخصی برای خودش حرفی برای گفتن داشت. شاید براتون سوال باشه که توی زندان چرا لقب کافر رو بهش داده بودن؟ چون این مرد موقعی که میدید همبندیاش دعا میخونن، از مفاتیح استفاده میکنن، مسخرهشون میکرد و به هیچ کدوم از اینا باور نداشت. اما خودش میگه این لقب رو براش الکی انتخاب کردن و اون فرد معتقدیه چون مسلمونه. جالبه بهتون بگم قبل از اینکه علی تبدیل بشه به یه قاتل سریالی توی کار پخش و توزیع مشروبات الکلی بوده، دیش ماهواره و رسیور پخش میکرده و قاچاق میکرده و حتی به خاطر درگیری و روابط نامشروعم چندین بار به زندان افتاده بوده. ولی در نهایت اون برای این پرونده محکوم به اعدام میشه و حکمش هم اجرا میشه. ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظرات کارشناسانتون توی کامنت ها هستم و اگر تا این لحظه این ویدیو رو لایک نکردید از همین پایین میتونید این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو هایپ کنید. بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مرسی.